آن همینطور شب 5 می سال 2021 با دیبردن باران لغزش کوهپاره و خاک شغل در دهه غزنی پایان جماعت دیوت ماغیان به مشاهده رسید و طبیعی است که این حادثه آرامی این منطقه را خلادار و روزگار قسم ساکنان را با دشواری مجاور ساخت. وابسته به وظیفه گذارهای رئیس شهر خالقزاده عبدالخالق به جای حادثه سری وقت کارمندان استاد حالتهای فوقالعاده و دیگر ساختارهای ضروری حاضر شده با مردم صحبت نمودند. تدبیرها هرچه زودتر برطرف نمودن عاقبتهای آفت طبیعی را راه اندازی کردند. رئیس شهر خالقزاده عبدالخالق هنگام صحبت با مردم تاکید ساخت که وضعیت زیر نظارت است، به تهلوک افتادن لازم نیست، زیرا در چنین حالتها رهبریت عالی کشور، مقامات اجرای حکم دولتی ولایت سغد و شهر پنجکین با مردم بودند و امروز هم هستند. با مقصد بهتر شناخت شدن با وضع به عمل آمده، با سردار شعبه ریاست کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گرجنی ولایت سغد در شهر پنجکین پادپالکونیک امانزاده پرویز مصاحب شدیم. سنه 5 می سال جاری در حدود جماعت دیهات ماویان دهه غزنی پایان موضعی چکرات تحتیل لغزش کوه و فرامدنی سنگ و عمل بود. حادثی مذکور ساعتی 21 شب شدت گرفته تا حال دوام دارد. در راستی دستور سپارش های رئیس کمیسی حالات های فوق‌العاده شهر شهر پنجکین از اولین سر زدن وضعیتی به عمل آمده کمیسیا تحت رهبری خود رئیس کمیسیا به جای حادثه حاضر شده کاربری نمودند. 29 خواجگی 112 نفر رو به منطقه بخف کوچونیدن یاری اولیه داده شد. در این سمت کارها ادامه دارد. این زمان گروه کاری در جمع دیهات ماغیان قرار داشته طبق صلاحیت فعالیت نمودند. با اقدام مسئولان برطرف نمودن عاقبت های آفت طبیعی بعضی آیله های در منطقه خف قرار داشته کوچانده شده، قسمی دیگر به منزل خویشاوندان کوچ بستند. خودی همین روز از طرف کمیشنر حزب خلق دموکرات تاجیکستان در شهر پنجکین به مردم ضرر دیده بعضی چیزهای ضروری از جمله مواد خوراکه دسترس کرده شد. مهمتر از همه مردم با خوشنودی و سپاسگزاری از کمک دستگیری مقامات اجرایی حکم دولتی شهر سخن راند. بار دیگر احساس نمودند که آنها تنها نیستند و عاقبت های این آفت طبیعی هرچه زودتر برطرف خواهد شد. با جریان کمک به مردم دهه غزنی پایان و متشکلی مسئولان در همسد نگریسته بار دیگر احساس نمودیم که واقعا هم بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش یک گوهرند. چوزی به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار. یزدانقل مولانوف اسماعیل خالوف از دهه غزنی پایان جماعت دیهات ماغیان. کارمندان شعبه کاربازانان و عایله مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر پنجکین در دهه سیوم ماه شریف رمضان اقدام شایسته نمودند. جهت عیادت شخصان تنها، عایله های نیازمند و نفران امکانیتشان محدود با سپریدن یک مقدار مواد خوراکه توجه نمایید به گزارش خبرنگاران با یزدانقل مولانوف و اسماعیل جان خالوف. در شعبه کاربازانان و عایله مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر با جانبداری از سیاست اجتماعی حکومت کشور، دستور سپارش های مقامات اجرایی حکم دولتی ولایت سغد و وظیفه گذاری های رئیس شهر پنجکین خالقزاده عبدالخالق از چند آیلی به کمک نیازمند دیدن نموده و اونا یک مقدار مواد خوراکه تحفه نمودن. مدیر شعبه همزیره زمانوه و حیات همراهانش سروت به منزل نخستین میخانیزاتور دختر شهر پنجکین عایشه بابایار رو بامده از حال احوالش خبر گرفتند. یک مقدار مواد خوراکه تحفه نمودند. همزیره زمانوه هنگام صحبت اصرار داشت که رهبریت مقامات اجرایی حکم دولتی شهر هیچ وقت زحمت چنین بانوان را فراموش نخواهد کرد. در جواب عایشه بابایار و اصرار سپاس نموده گفت که حالا به کشت شوری آمادگی دارد و کوشش می‌نماید که امسال هم حاصل فراوان رویاند.
در کوچی با قادر گذرگاه یک حوله رقم دو لطافت صادقوی 91 ساله که بیمار بستری است عیادت کرده شد. اهل اویله برای چنین غمخوری ایساری سپاس نمودند. رحمان مرا از شعبه زنان حکمت آمده این مادرم 91 ساله عیادت شما بر رحمت برای آمدگیاتون من از روی سی نموز سوزان خدا قبول کنم بدرگوش بسیار بسیار از شما منتدار همه وقت خوشبخت باشتون رزین یک بینتون رئیس محلی خدا من بر رحمت همون رسالت نقیبا ساکنی کوچه مراد الله شیرعلیزاده شهر نیز از عیادت نمانده های شعبه کار با زنان و اویلی مقامات اجرایی حاکم تفتی شهر خوشنود گشته دست به دعا برداشت. الله آمین. خدای خداوند تو همین دمای پریشان کنند. پریشانی ها خدا نگاه دارد. همه خدا به پناه اسمتش نگاه دارد. من اینجا حکومت آمدیم به عیادت من به همه شما هم صحت سلامتی، عمری دراز خانهاتون و خوشبختی خواهانم. به رئیس شهرمون، من رئیس محله همون، رئیس ولایت، من به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمون و این کس منداری خدا میرسونم. به شما در این ماه شریفی رمضان میخواهم که همه وقت سربلند باشتون و به من یکی دادگیاتون خدا هزار دهد. ما هم بر این بیمار روی عیادت میکنیتون. خدا در پناه اسمتش نگاه دارد. از خوری زاری نبینیتون. اون روز ملکه نویاب و استقامت کنندی دیگر شهر که راه گشته نمیتواند عیادت کرده شد. مادر این جوانزن برای توجه چنین عرض سپاس کرد. برای این شهر به همه هاتون منداری می نمایم که همه هاتون همین عیادتی همین دختر چه من با اومدیتون خدا هاتون با براری کار همه هاتون با سلامتی می خواهد. در حوالی ملایف دادخوا و ترسون غفورو که با عمد تقدیر هر دو بیمار بستریان با دختری خوندان امیده ملایف که زمینی نزدی حوالیگه رو خیلی اخلانه مورد بهره برداری قرار داده است هم صحبت شدیم. من ملایف امیده پنجکین کچی سادی شیروزی سی من در ماه شریف رمضان من منداری خود را اولا به حکومت شهر پنجکین به رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالق‌زاده بیان می نمایم که به پدر و مادر من که چندین سالها بستری می باشند با مواد خوراکی آماده آنها را عیادت کردن. این چونی شعبه کار با زنان هم آمدن. من منداری خود رو بیان میکنم از نام اهلی اویله. نظر به اطلاعی که از بدری شعبه کار با زنان و اویله مقامات اجرای اپین دفتر شهر همزیره زمان و گرفتیم چونین اختماعی نیک من با نیز ادامه خواهد یافت. و بسته به دستور سپارش های اساس گذاری صلح وحده کمیته پیشوه ملل پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و اینچنین دستور و سپارش های رئیس ولایت سرخ و رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالق‌زاده امروز شعبه کار با زنان به حوله مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین تصمیم گرفتیم و قطار اویله های نیازمند بیماران اینچنین کودکان امکاناتشان محدود را عیادت نمایم در ماه شریف رمضان. این روز دیگه است که ما زیاده از 15 اویله های نیازمند رو عیادت کردیم. کاری خیر و عملی صاحب کارمندان شعبه کار با زنان و اویله مقامات اجرای حکومت دولتی شهر را در دهه سیم ماه شریف رمضان جهت دستگیری اویله های نیازمند دیده بار دیگر درک نمودیم که تاکید بزرگان در چنین موردها واقعا هم درست است. یعنی که که با چه میروی دلی را دریاب.